حدود یک سال پیش ماه دسامبر 2019 توی چین مقامات چینی به کل دنیا اطلاع دادن که یک ویروسی تو جامعهشون داره تکثیر پیدا میکنه و تعداد مبتلایان داره روز به روز بیشتر میشه. در واقع اسم اصلی این ویروس کرونا وابسته به سندرم تنفسی حاد 2 که باعث بیماری به اسم کووید 19 میشه که همه بهش میگن ویروس کرونا. همونطور که تو قسمت قبل من گفتم، تو این قسمت میخوام در مورد ساختار ویروس کرونا و اینکه وقتی که این ویروس رو میگیری تو بدنتون چطوری این ویروس تکثیر پیدا میکنه و چطوری این ویروس رو انتقال میدید صحبت بکنم. همینطور در مورد این سویه جدیدش که توی انگلیس داره افراد زیادی رو میکشه بیشتر صحبت بکنم. انتقال این ویروس از طریق قطره‌های ریز تنفسیه، مثلا اینکه یه نفر در کنار فرد آلوده ایستاده و داره باهاش صحبت میکنه، یا اینکه از طریق دست دادن و بیشتر انتقال از طریق اجسامی که آلوده هستن، دستمون رو به اونا میزنیم و دست رو به بینی یا دهان میزنیم، در واقع این منطقه‌ای که بهش میگن منطقه تی، یا چشم یا دهان یا دماغ. این ویروس میتونه روی سطوح مختلف زنده بمونه، ولی اینکه تا چه مدت روی چه سطوحی میتونه بیشتر زنده بمونه هنوز ثابت نشده. حالا ساختار ویروس خیلی ساده است. در واقع از یه پوسته تشکیل شده که در اطراف مواد ژنتیکی و چند تا پروتئین هم کلاً تو کل ویروس هست که 3 تا از این پروتئین ها روی سطح ویروس قرار داره. مهمترین و برجسته ترین پروتئین S یا همون اسپایک هست که تو ویدیو قبلی من توضیح دادم. پروتئین های دیگه شامل پروتئین M ممبرین یا پروتئین E انولوپ هست. یه پروتئین دیگه هم داخل ویروس هست که بهش میگن نوکلئوپروتئین که از RNA محافظت میکنه. RNA در واقع همون DNA ولی به جای باز T U داره. نمیدونم یادتون میاد بازهای DNA رو A C T G، اینجا به جای T U داره. کلا ویروس ها موجودات زنده‌ای نیستن و وقتی که وارد سلول میشن تکثیر پیدا میکنن. همونطور که گفتم پروتئین S وظیفه چسبیدن به سلول انسانی رو داره. ویروس کرونا به گیرنده اصلی خودش در قشای سلول به اسم ACE2 متصل میشه. ACE2 مخفف Angiotensin Converting Enzyme 2 هستش که این آنزیم حتی روی سلول‌های رگ و کلیه هم وجود داره. نکته دیگه اینه که تعداد این گیرنده تو افراد مختلف متفاوته. میلیاردها سلول اپیتلیال روی ریه ها قرار داره. در واقع این سلول‌های مرزی هستن که معمولا مخاط ترشح میکنن. بعد از اینکه اسپایک ویروس به ACE2 متصل شد، قشای ویروس با قشای سلول ترکیب میشه و ویروس اینجاست که وارد سلول میشه. وقتی که وارد شد، مواد ژنتیکیش رو سریع تزریق میکنه و دستور عمل به سلول میده. و هدف اصلی ویروس همونطور که گفتم کپی و مونتاژ و تکثیر ویروسه. سلول پر میشه از ویروس‌های جدید تا جایی که منفجر میشه و باعث میشه ویروس سلول‌های مجاور هم آلوده کنه. تعداد سلول‌ها به صورت تصاعدی زیاد میشن. بعد از حدود 10 روز میلیون‌ها سلول بدن توسط ویروس کرونا آلوده شدن و میلیاردها ویروس داخل سلول‌های ریه هست. اما هنوز ویروس کرونا خسارت زیادی به بدن نزده و هدف اصلیش سیستم ایمنی بدنه. بعضی وقتا خود سیستم ایمنی میتونه بر علیه خود بدن عمل کنه وقتی که توسط ویروس دستکاری میشه. وقتی که این سلول‌های ایمنی برای مقابله با ویروس داخل ریه ها میرن، کرونا بعضی از اونها رو آلوده میکنه و یه سردرگمی اینجا ایجاد میشه. یادمون باشه که سلول‌ها نه گوش دارن و نه چشم و از طریق پروتئین‌های کوچکی به نام سایتوکاین با هم ارتباط برقرار میکنن. کرونا باعث میشه بیش از حد این سلول‌ها واکنش ایجاد کنن و اینجا یه قتل عامی رخ میده. همین موضوع باعث میشه که یک جنگی این وسط رخ بده و بعداً سربازهای جدید یا سلول‌های ایمنی جدید بفرسته به اون قسمتی که داره جنگ رخ میده. همین موضوع باعث میشه که بدن منابع خودش رو هدر بده. اول نوتروفیل‌ها بعد سلول‌های کشنده تی وارد عمل میشن، دستور میدن به سلول‌های آلوده که خودکشی کنترل شده انجام بدن. دوباره اونا گیج میشن و به سلول‌های جدید و تازه دستور میدن که وارد عمل بشن و خودکشی کنن. هرچه این تعداد بیشتر و بیشتر بشه، آسیب بیشتری به بافت ریه وارد میشه و بافت ریه از بین میره. این موضوع میتونه بدتر و بدتر بشه تا اینکه صدمات جبران ناپذیری برای بدن ایجاد کنه. معمولا ریه از بین میره. تو اکثر افرادی که سیستم ایمنیشون بالاه، سیستم ایمنی کنترل رو به دست میگیره و سلول‌های آلوده رو از بین میبره و جلوگیری میکنه از آلوده کردن سلول‌های جدید و میدون جنگ رو در واقع پاکسازی میکنه. واسه همینه که اکثر افراد آلوده به کرونا علائم نسبتا خفیفی از خودشون نشون میدن، معمولا ازش عبور میکنن.
ولی بعضی از افراد موارد شدیدتر و بحرانی‌تری دارن. تو این افراد میلیون‌ها سلول اپیتلیال از بین میره و بافت محافظ ریه در واقع از بین میره. وقتی که بافت محافظ ریه از بین میره، در واقع اون آلوئل ها یا هم کیسه‌های کوچک تنفسی که باهاش تنفس میکنیم، باکتریا نمیتونن معمولا اونجا رو آلوده کنن، سریع آلوده میشن و فرد پنومونی میگیره. در واقع همون ذات‌الریه بهش میگن. این افراد معمولا نمیتونن درست تنفس کنن یا اینکه کلاً دستگاه تنفسیشون از کار میفته. برای زنده موندن نیاز به دستگاه تهویه دارن. معمولا سیستم ایمنی هفته‌ها برای مبارزه با ویروس کرونا جنگیده، خیلی تلاش کرده و سلول‌های ضد ویروس ساخته، اما باکتریا در واقع تکثیر پیدا میکنن و اونجا وارد خون میشن. وقتی که این اتفاق بیفته در واقع مرگو در پیش داره. حالا میخوام در مورد جهش، کلا جهش چطوری اتفاق میفته و جهش توی ویروس کرونا چطوری باعث شده که انقدر الان بهش بیشتر توجه بشه و باعث شده که الان در واقع جهش اصلی که ویروس کرونا روش پیدا شده این در واقع بشه خود اپیدمی. در واقع تعداد افرادی که به این ویروس جدید مبتلا شدن توی انگلیس تعدادشون بیشتر از اون ویروس اصلیه. وقتی محققان ژنوم این ویروس رو برای اولین بار که توی چین پیدا شد آنالیز یا سکانسش کردن، سکانس یا ژنوم اون شبیه این بود. بعد از 3 هفته اونا ژنوم همین ویروس رو از مریضی از سیاتل سکانس کردن، دیدن که شبیه این شد. سکانس توی اینجا و اینجا تغییر پیدا کرده. در واقع این تغییرات همه جای دنیا اتفاق میفته. سکانس ویروس در واقع روش جهش یا موتاسیون اتفاق افتاده. از ماه ژانویه سکانس ویروس صدها بار تغییر کرده. ولی محققان فقط برای یه دونه از این جهش‌ها یا موتاسیون‌ها نگرانن، چون باعث میشه ویروس بیماریزاییش بیشتر بشه. در واقع هنگامی این ویروس خطرناک میشه که مسریع‌تر بشه. حالا براتون بیشتر توضیح میدم که موتاسیون یا جهش چطوری اتفاق میفته. جهش معمولاً هیچ چیزو عوض نمیکنه. قسمتی از پروسه تکامل تمام موجودات زنده است. حالا دوباره برمیگردیم به مواد ژنتیکی ویروس که RNA هست که در واقع همون ACGU هستش. هدف اصلی ویروس تکثیر RNA هستش و اینکه پروتئین بیشتری تولید کنه. ویروس وقتی تکثیر میخواد پیدا کنه و تعدادش رو زیاد کنه توی سلول، معمولا این کپی که انجام میده معمولا کپی دقیقی از خودش درست نمیکنه. بعضی از مواقع به صورت تصادفی یا همون در واقع میشه همون تکاملی که اتفاق میفته به صورت تصادفی کپی کردن رو اشتباه میکنه که بهش میگن جهش. جهش باعث میشه که تو قسمت بعد پروتئین ها تغییر کنن و وقتی که پروتئین ها تغییر کردن باعث میشه که یک ویژگی جدیدی به سلول یا به اون موجود بده. داخل RNA کپی شده معمولاً 3 تا گروه نوکلئوتیدی یا همون بازه که بهش میگن کدون و این کدون به سلول دستور میده که بلوک یا قطعه از پروتئین درست کنه که بهش میگن آمینو اسید. آمینو اسید هم هر کدوم مثل خودشون دارن، مثلا D, G, Y, I, T. خب ترکیبات متفاوتی با آمینو اسیدهای مختلف میتونه اتفاق بیفته که نهایتاً باعث میشه پروتئینی به وجود بیاد. اما معمولاً کدهای مختلف برای آمینو اسید یکسانی کد میشن. مثلا اگه نوکلئوتید ACU به ACG جهش پیدا کنه، بازم همون آمینو اسید مشابه قبلی رو میسازه که همون اسمش تیه. این جهش اصلا تغییری توی پروتئین اصلی ایجاد نمیکنه. در واقع به اینا میگن سایلنت موتیشن، یعنی موتاسیون خاموش. اما اگه موتاسیون خاموش هم نباشه یا آمینو اسید هم تغییر بده، نهایتا پروتئین هم تغییر بده، این به این معنی نیستش که ویروس جور دیگه‌ای تو بدنمون رفتار کنه. یعنی تغییرات ژنتیکی که معمولا اتفاق میفته توی عملکرد نهایی پروتئین تغییر بسزایی ایجاد نمیکنه. ولی اینو یادمون باشه که موتاسیون ها در واقع قسمتی از پاندمی یا همون اپیدمی هستش که اتفاق افتاده و نباید ازش بترسیم. خیلی از این موتاسیون ها تاثیر شدیدی روی قوی تر شدن یا انتقال ویروس ندارن. به خاطر اینکه اگه میخوایم جهش توی این ویروس بمونه باید بتونه به نسل‌های دیگه منتقلش کنه، مثلا چیزای حیاتی ویروس. اما همونطور که گفتم همیشه اینطور نیست. الان محققا در مورد یه دونه موتاسیون به خصوص نگرانن.
که میتونه روی شیوع ویروس کرونا تاثیر خیلی زیادی داشته باشه. اسم رسمی این جهش D614G که کد به خصوص آمینو اسیدی که تو مکان 614 پروتئین اسپایک که تو ویدیو قبلی یا همینجا من توضیح دادم تغییر ایجاد کرده، یعنی که از دی تبدیل به جی شده. خب متأسفانه میدونیم که این تغییر ژنتیکی روی پروتئین S ایجاد شده. پروتئین S هم همونطور که گفتم مهمترین ویژگی این ویروس هست و مشکل اصلی که وجود داره اینه که تعداد این پروتئین ها روی سطح این ویروسی که این جهش رو دارن بیشتر از ویروسی که این جهش رو ندارن هست. اما هنوز نمیدونیم که این جهش باعث مسری تر شدن این ویروس شده، یعنی اینکه انتقال از طریق یک انسان به انسان دیگه. اما تو آزمایشگاه محققا متوجه شدن که این جهش سویه قالب این ویروس حساب شده، یعنی در واقع از یک سلول به سلول دیگه راحت‌تر انتقال پیدا میکنه. خب این جهش میتونه هر جای دنیا اتفاق افتاده باشه. معمولا میگن که از اروپا شروع شده و به جای دیگه دنیا رفته. اما کلا تغییراتی که ایجاد شده توی ویروس مفیدن، چون میتونیم با آنالیز کردن مواد ژنتیکی یا همون سکانسش میتونیم قشنگ ویروس رو ترک کنیم که از کجا به کجا رفته. اما یه نکته دیگه که به نظر من خیلی مهمه اینه که این تغییرات روی پروتئین اسپایک که همونطور که گفتم خیلی مهمترین ویژگی اصلی این ویروس هستش، میتونه به دانشمندا اجازه بده که واکسن ها رو به صورت خیلی راحت‌تر تولید کنن. مثل واکسن های mRNA که تو ویدیو قبلی من توضیح دادم، این واکسن ها بر اساس این طراحی شدن که بتونن راحت تغییراتی که توی ویروس انجام میشن رو راحت بتونن تغییر بدن و بتونیم واکسن رو سریعتر تولید کنن. خب اگه از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً از من حمایت کنید، لایک کنید این ویدیو رو، سابسکرایب کنید، اون زنگوله بغلش هم بزنید که وقتی من یه ویدیو جدید میدم شما سریع اطلاع پیدا میکنید. به دوستانتونم بگید، اشتراک بذارید. خیلی ممنون. تا ویدیو بعدی. خداحافظ.